گفتم بله یک شاهنامه هدیه آورد بنزه همین کیف مثل این شاهنامه خودمون بزرگ خیلی بزرگ و نگاه کردم دیدم که این شاهنامه یک شاهنامه خیلی اوریژینال است. در کتابخانه ملی تاجیکستان بخش نسخه خطی داستان این شاهنامه در کتاب آمده، ولی این عکس‌ها از همون شاهنامه من گرفتم. ببینید فردوسی رو کشیدن. ولی جالب اینه که این شاهنامه در کجا به زبان قبچاقی در آمده؟ در تونس در سال 1000 یعنی با اون کاری که 1514 تا 1516 میلادی در تونس این نزد مملوکی ها به ترجمه شده به قبچاقی. چرا قبچاقی؟ به خاطری که قزاقی‌ها در منطقه‌ای که قزاقستان امروز هست اونا اصلا فکر میکنن که پیشدادیان اصلا پیشدادی اینا که ما پیشدادی میگیم، کیانی میگیم، بعد هخامنشی میگیم، پیشدادیان میگن که اونا ماها از اونا، یعنی اونا اینطوری فکر میکنن. و البته من در این باره خیلی کار کردم، در فرصت دیگه صحبت میکنیم. ولی چیزی که خیلی جالبه این کتاب شاهنامه تمام تیتر نوشته ها مانند هم فارسی است، ولی خود شعر همونطور که جناب پروفسور قبلا اشاره کردن که فیتزجرالد فقط خواسته تم رو برسونه، فقط تازه فکر رو برسونه، ولی تو هوای خیام شعر خیامی گفته. اینجا هم اینا 100% ترجمه نیست، اون طرف خونده و بعد اون چی که برداشت کرده خودش باز به شعر گفته به زبان قبچاقی. و این یک چیز جالبی است. این کتاب کم کم داشتن روش چیز درست میکردن، روش مینیاتور میکشتن مثل همه کتابایی که در نظر دارید، ولی خب بالاخره زمان فرصت نداده که این کار بشه. داستان این که چرا داستان این شاهنامه هم در این کتاب هست. یکی دیگه از مقالهایی که جالب شاید هیچ جا ندیده باشید، فقط همین پدوی خانم انزلچی قبلا ما صحبت کرده بودیم، این درباره ریشه شیر و خورشیده. چون ما یکی مجتبی مینوی، یکی خب البته از همین بیشتر مجتبی مینوی یه مقاله‌ای در تاریخ فرهنگ نوشته بود که این شیر و خورشید نباید نشان ما باشه و سببی هم که گفته بود به این خاطر که از داستانی گفته بود که یک پادشاه سلجوقی یک دختر گرجی رو که خیلی قشنگ بوده دوست داشته و بالاخره تصمیم گرفته که عکس خودش رو این برای سکه بزنه، عکس دختره رو اون سکه. بالاخره شیخ‌ها گفتن که نه نمیشه، تو که شیر ژیان هستی به صورت شیر میگذاری، دختر رو ما که آدم رو تو مجسمه و نقش دیگه نمیتونیم بکنیم، در نتیجه اون دختره به صورت شیر پشت تو میگذاریم بالای تو. در نتیجه این یک داستانی است درست. داستان همه این چیزایی که میگن در این کتاب به طور خیلی مفصل اینکه مجتبی مینوی چی گفته و بقیه ادیبا درباره شیر خورشید چی گفتن نوشتم. ولی اصلا ریشه شیر خورشید از کجاست؟ هنوز هم میتونید برید نگاه کنید در دره امامت در مصر. هنوز اگر برید مصر، همونطور که با تخت جمشید داریم در فارس، در منطقه خرگر ما چیز داریم، ما یک کاخ داریوش داریم. کاخ داریوش که زندگی داریوش در 8 پرده هنوز نقش شده همونجا هم هست. باید رفتید و چون داریوش اگر کمبوجه که رفت، داریوش و بقیه که رفتن که البته همه اینا توی اینجا نوشته شده، اینا وقتی که هر مصری ها هر کسی رو به عنوان فرعون در سطح بالا، یعنی خدای دو تا چیز می‌دیدن، در داخل یک کارتوش می‌گذاشتن اینطوری. این کارتوشه. اینا در موزه لور اینو اگر نگاهی در موزه لور این از همون سنگ‌نوشته‌های دره امامت هست در مصر. در مصر دره هست به اسم امامت که از همون خرگه و از همون قسمت اسوان اگر دره بگیرید بیاید به دریای سرخ، ناچارا از دره امامت میرسید. در زمان قدیم حتما ایرانی از این دره زیاد میرفتن و میآمدن چون خیلی یادگار گذاشتن. از جمله یادگاری‌هاشون سنگ‌نوشته داریوش اینجاست که اینجا نوشته سال 33 که او آمده از اونجا رد شد. سال 33 به اول فکر کردم که این ریشه سال چیز هست. اون سال 33 پادشاهیش بوده که آمده از اونجا رد شده و چیزشو کشیده. اون آمبلمش به قولی کارتوشش، فرانسوی کارتوش دیدم میگن، همون مهرش و هر کس هم که در چنین مهری قرار بگیره فرعون است، یعنی در مقام خدایی هست و خدای دو جهانه. فکر کردم خدای
بهشت و جهنم دیدم که در خدای مصر اولیا و مثل سفله است. اینجا خشایارشا هم همینطوری یک داره. ولی چیزی که خیلی جالبه چیز رو نگاه کنید، همیشه یک شیر در نام چیزا هست، در نام وقتی که با حروف الفبایی هیروگلیفی می‌خواستن یک چیزی برسونن که ایرانی هست، یک شیر توش بوده. مثلا اگر می‌خواستن بگن که منطقه از ایران، شما اگر اونایی که به ایران میرن، اگر موزه ایران باستان برن، اون سگ زیر پای داریوش رو نگاه کنن، تمام کشورهایی که داریوش شاه شاهانشون بوده، اون کشورها همه نوشته شده. تمام جایی که به قول حالای ما ایرانی نژاد هستن، برای نوشتنش از واژه شیر استفاده شده، از نقش شیر. درنچه شیر یک چیزی است که همیشه همراه ما، همراه فرهنگ ایران بوده، به همراه نوشتاری بوده، یعنی اینطوری بوده که میشناختن. و خورشید، اینم خورشیده، این بالا اینجا اینم خورشیده، شیر و خورشید همیشه با هم میآمدن. و این خیلی چیزی جالبی است که شما میتونید، و در زمان خشایارشا انحیطه رو روی شیر میبینه. پس در کل شیر خورشید یک چیزی نیست که از روی هوس، همونطور که مرکز مدارک اسلامی میگه که این شیر خورشید از روی هوس پادشاه‌ها فکر کردن در مثلا 300-400 سال پیش و ما برمی‌داریم الله رو میگذاریم که الان هم خودتون می‌دونید مارکی است که از روی این سیکا برداشته شده و همه این داستاناش توی همین کتاب نوشته شده. یکی دیگه